بالا بازیگر خارجی که نزدیک باشه به سلیقت، خانم سیدنی سوینی مثلا خیلی داره گنده میشه. یعنی از نظر مارکت و بازار و این سهم بازار و اینا. سهم بازار. اخلاقی چی؟ اخلاقی چجوری دوست دارم؟ آره. من خیلی این که یک آدم با شخصیت و آدم حسابی باشه خیلی برام مهمه. چون ما میدونی بی شخصیت و حروم لقمه دوست داریم. چیه این طبیعیه این چهره؟ عملی؟ نه دیگه چه عملی چیه؟ نه اون عمل اونو بعداً بهش میرسیم. عمل منظورم زیبایی و اینا نشه. پارسا پیرسا همون شکلیه که نشون میده. آره دقیقاً. آره. ظاهری میگم، یعنی قیافش همون جوریه. چجوری باشه قیافش پس؟ جلوه‌های ویژه و اینا نیست؟ خیلی خوبه از اون جهت میگی. تو دیدی از دست دادی بهش؟ دست بزنم بهش؟ نه یعنی مثلا این چیزی که آقای آیشمن گفت این چی بود؟ چی گفت؟ توی خندوانه بودیم داشتم با یکی حرفی زدم میشن، گفت بیا اینجا ببینم. گفتم الان خدمت میرسم. خب گفت بیا اینجا زر نزن. رفتم اونجا و زر نزدم. اونایی که بودی خانواده در جریان شیرینی خورده؟ خانواده ها در جریان بودن ولی شیرینی خورده نبودیم. نه. میدونی ریا در این مملکت از کجا اومد؟ از همین جایی که از همین چیزا به خدا. یعنی آدما یه کارایی رو میکردن اصلا آقا کار غلطیه از نظر. میدونی ممنوع کاری از کجا به وجود اومد؟